عقربه های ساعتم گیر کردن، ساعت نمیچرخه، دیوار نفس میکشه، نور کم، رنگ اتاقم مثل یه بغض خسته است. صداها خاموشن جز صدای قلبم که گاهی فقط میکوبه واسه این که بدونم هست. هیچ کس نمیپرسه چرا ساکتی این روزا، همه دنبال گفتن نه شنیدن صدا. یه عکس قدیمی هنوز روی دیوار جا مونده، یه لبخند محو که زیر غبار خوابیده. باد میپیچه بین موهای خاطره، دود میرقصه ولی خاموش سیگار. از خودم مونده فقط یه مشت خاک سر، نه نوری نه حرارتی، فقط هیچ ممتی. روزا میان و میرن بی دعوت و بی ادب، مثل آدمایی که میان و میرن بی طرف. هیچ چیزی تازه نیست جز تکرار درد، حتی زخمام هم یادشون رفته چرا هستن هنوز. تو شلوغیای دنیا گم شدم بی صدا، یه نقطه خالی وسط نقشه خدا. نه قهرم نه بی دلیل، فقط دیگه خستم از امیدای نسبی، از لبخندای مستانم. باد میپیچه بین موهای خاطره، دود میرقصه ولی خاموش سیگار. از خودم مونده فقط یه مشت خاک سر، نه نوری نه حرارتی، فقط هیچ متتی. گاهی فکر میکنم شاید اشتباه منم که دنبال حس بودم تو این دنیای شب منم، ولی بعد میبینم نه این رسم روزگاره که هر کی صادق تر بیشتر تناست انگار. چراغا خاموش میشن، صداها میرن، فقط دلخوریای قدیم هنوز زندن. شاید یه روزی باد ببره خاک سرم و یه جایی تا کسی نفهمه یه درد اینجا بود یه روزی. دلتنگی یه صدای بی کلامه، یه بغض خسته که نمیره نمیشکنه، یه مسیر بی مقصده، یه راه تکراری میرم جلو ولی نمیدونم تا کی میتونم ادامه بدم. یه وقتایی فقط خستم، نه از کار نه از آدما، از اینکه هیچ چیزی مثل قبل نیست. حتی خود صدام یه عالم حرف توی کلمه ولی نمیاد بیرون، انگار هر چی میگم میمیره وسط سکوت بیرون. پنجره رو باز میکنم، هوا سرده ولی واقعیه، یه نسیم میاد یادم میندازه هنوز زنده‌ام ولی خالی، آفتابم نیست، دل منم نیست روشن، یه عجیبی انگار نیستم ولی هنوز هستم. دلتنگی یه صدای بی کلامه، یعنی بغض خسته که نمیره نمیشکنه، یه مسیر بی مقصد، یه راه تکراری میرم جلو ولی نمیدونم تا کی میتونم ادامه بدم. شب که میشه صدای تیک تاک مثل تنه است، به لحظه هایی که رفتن و دیگه بر نمیگردن هیچ وقت. نه خاطره دارم نه امید، فقط یه مشت فکر خاموش توی یه مغز خسته و سر. بعضیا میگن باید قوی موند ولی من نمیدونم یعنی چی. قوی بودن این وقتی هیچ کس نیست یعنی چی. فقط میدونم هنوز نفس میکشم، نه واسه فردا، فقط چون نمیتونم نکشم.